دقیقاً بعد از 23مین تماسی که امروز بین من و تو برقرار نشد، رفتم اسم تو از توی گوشیم پاک کردم تا دقیقاً برگردیم به همون روزایی که هیچ صنمی نداشتیم و شمارت گم بود بین هر شماره ناشناس دیگه‌ای. سعی کردم که دوباره غریبه باشیم، مثل رفتاری که تو با من داشتی، سرد، خشک و دور از دسترس. راستشو بخوای این سلسله رفتارهای احمقانه رو اولین بار نیست که انجام میدم. داشتم مثل قبل همین رفتارا رو ادامه میدادم که بی اختیار سر جام خشکم زد. یه سری به قلبم زدم، دیدم همین چی آرومه، دیگه مثل دفعه‌های قبل تون به سینم نمیکوبه، دستام نمیلرزه، دیگه دلم آشوب نیست، میدونی؟ همونجا بود که ذهنم خاموش شد. دیگه خبری از مکالمه فرضی پر از خشم و حرفای نگفته بین من و تو نبود. دیگه حرفی برای زدن و شنیدن نبود و من بدون اینکه مثل یک تحلیلگر سیاسی دنبال تحلیل کردن هر کلمه تو باشم، رفتارت رو دیدم و شنیدم و پذیرفتم. قلم رو از دستت قاپیدم و انتهای این داستان رو خودم تموم کردم. غریبه آشنای احمق و سردرگم من خودم رو از بند تو آزاد کردم. خوش گذشت، ولی من میخوام از اینجا به بعد رو بدون تو خوش بگذرونم. خودت که منو میشناسی، من مثل یک اقیانوس بی انتها و شفاف و بخشنده بودم، ولی دیگه قرار نیست از امواج من چیزی به برکه تو ریخته بشه. مرسی که یک بار دیگه قدرتمو بهم نشون دادی. من بعد از تو هم شاد خواهم بود، درست مثل قبل از تو. پایان.